مرکز مطبوعات وزارت کورای داخلی تاجیکستان خبر داد که روز 9 سپتامبر سال 2021 تخمیناً ساعت 19:03 راننده автомашین تمغه اوپل ویکترا یولچیف امیدجان خالقویچ سال تولدش 1982 ساکن جماعت دهات دهموی نویه جبور است و هنگام حرکت در حدود جماعت دهات گلخانه نویه مذکور به خطری حرکت راه را تامین کرده نتوانسته پیادهگر دادابویویچ بورینجان توشپولوتویچ سال تولدش 1964 ساکن جماعت دهات نوی همین نویه را پخش نموده است. در نتیجه پیادهگر دادابویف جراحات وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه تحقیقات ادامه دارد. هر سال بر اثر صدمه ها در راههای تاجیکستان تا 400 نفر به هلاکت رسیده، بیش از 1200 تن دیگر معیوب می شوند.